با درود به شما بینندگان عزیز، با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب در ادامه سری برنامه‌های تمرین‌ها و تکنیک‌های درمان کمردرد با متدهای فیزیوتراپی امروز به یه سری از تمرین‌های دیگه میپردازیم. همینجوری که در 2 هفته پیش براتون نشون دادم، اگه بینندگان عزیزی که تازه به ما پیوستن حتما برن برنامه 2 هفته قبل و هفته قبل رو ببینن که چرا اینا به همه مرتبطن و کمردردها را بر فاز حاد یا خیلی شدید و بعد فاز معمولی و امروز به فاز سوم رسیدیم که در واقع یه سری تمرین های نشون میدیم که ثبات کمر رو ببریم بالا. وقتی که از ثبات کمر یا کور استابیلیتی حرف میزنیم، معمولاً برای افراد عامی این مفهوم رو میده که این مایچه‌های شکم رو یکم تقویت بکنیم تا اون بشه بره، در صورتی که ثبات کمر در علم از نظر علمی از اینجای پاها شروع میشه تا اینجای سینه، یعنی تمام این منطقه ثبات دهنده کمر هست که در واقع این محدوده کمر رو شما بایستی از پاها تا قفس سینه، از اینجا تا اینجا تقویت بکنید که اون موقع میتونیم بگیم کمر ثبات کافی داره یا نداره. به همین خاطر فقط 2 تا تمرین برای مایچه شکم کافی نیست. بنده همه اینا رو نشون میدم. امیدوارم که اگه دردتون با انجام تمرین‌های هفته قبل بهتر شده و یا وارد مرحله شدین که میتونید این تمرین راحت انجام بدین، ولی این تمرین‌ها رو حتما یا باید دردتون خیلی کم شده باشه و یا پیش همکاران فیزیوتراپیست رفته باشین. کسانی که کمردرد حاد دارن اینا رو انجام ندن، لطفاً با فیزیوتراپیستشون مشورت کنن، یا همکارانم که در لندن هستین میتونه پیش بنده و همکاران تشریف بیارید که در خدمتتون باشیم. وقتی که میخوایم از ثبات کمر حرف بزنیم، بایستی به اسکلت بدن نگاه کنیم ببینیم که چجوری اصلا پایه‌گذاری شده و درست شده که بر اون مبنا با اطلاعاتی که ما در رابطه با سیستم کار و فعالیت بدن داریم اون موقع میتونیم اونو خوب بکنیم. همونجوری که گفتم ثبات کمر از اینجا تا اینجاها رو بایستی تمرین بدیم. اگه به مایچه های کمر نگاه بکنیم که مین ثبات دهنده ها، برفرض از جلو که نگاه بکنیم یه مایچه شکم اینجوری میاد به پایین وصل میشه، یکی دیگه از اینجا میاد. الینا hold this one please. این 2 تا مایچه مستقیم شکم هستن که در واقع یکی به اینجا وصل شده، یکی هم به اینجا و با تمرینای مثل سیتاپ و غیره شکم دراز نشست خوب میشه. مایچه بعدی که هستن در واقع از این حالت میره به اینجا وصل میشه. hold this one please الینا. و یکی بعدی هم از اینجا میاد و به اینجا میاد که مایچه اوریب یا دایگنال ماسل میگیم. و یه مایچه هم داریم که در واقع مهمترین مایچه بدنه، اینجوری از 2 طرف میاد و به این ستون فقرات وصل میشه. اینجوری میتونم برای شما نشون بدم، در واقع یک کمربند اینجوری. و به همین خاطر افرادی که مایچه شکمشون ضعیفه یا تمرین نکنه این میاد جلو، هی شلتر میشه میاد جلوتر. و از پشت هم که نگاه بکنیم این از اینجا تا اینجا مایچه خیلی پهنیه، خیلی ثبات دهنده مهمی تو کمر است. در کنارش این مایچه های باسن هستن که از اینجا رانو میارن به اینجا وصل میکنن و خود باز این لگن یه مایچه هایی داره که به اینجا وصل میشه، از اینجا یه مایچه میره به اینجا وصل میشه. در این حالت یه 2 تا مایچه اصلی هم داریم که اینجوری میان که فیله میگن به اصطلاح فارسی، یکی اینجا یکی هم اینجا و چندی مایچه کوچه که از اینجا به اینجا وصل میشه، از اینجا به اینجا وصل میشه. و در نهایت تمام این سیستم و این مایچه ها یه جاهایی هست که به طور جداگونه کار میکنن، ولی در خیلی از مواقع کوردینیشن و همکاری یا همون سینرژیک مکانیزم که یه برنامه در رابطش داشتم باعث این کارایی خوب این منطقه میشه. برفرض این مایچه پشت پای یه نفر رو در نظر بگیرید که کوتاه شده باشه، در شرایط عادی باید برفرض طولش اینقدر باشه و چون کوتاه میشه سفت میشه و این مایچه وقتی به اینجا وصل میشه، خب این که کوتاه بشه فشارش به اینجا وارد میشه و از اینجا راحت میاد به کمر. در واقع
این مایچه ها درسته یک سر از اینجا نمیاد به اینجا، ولی چون به هم وصلن، این اینو به این وصل میکنه، این اینو به این وصل میکنه، این اینو به این وصل میکنه، مایچه پشت پا که کوتاه بشه در نهایت فشار به کمر شما وارد میشه. یا بر فرض در یه سری از افراد مثل فوتبالیستا یه مایچه هست که از جلوی ران میاد اینجا، چند تا مایچه در واقع، یکیش از اینجا میاد و میره به این ستون فقرات وصل میشه. وقتی که شما پاتو میاری بالا یا به توپ شوت میزنین، این مایچه هیپ فلکسوره که باعث میشه این پاتون بیاره بالا، در واقع این کارو میکنه با منقبض شدنش. یه سری هم هستن به اینجا، از اینجا به اینجا وصل میشن. تمام اینا رو، یا مایچه های بغل پا که در واقع باسن هست که پا را به بغل و به عقب میبره و همچنین چرخشی، تمام اینا بایستی تحت مدیریت و کنترل فیزیوتراپیست درمان بشه، اول ریلیز بشه، تکنیک‌های خاص انجام بشه، بعد چندین هفته شما به ثبات کمر میرسین یا همون کور استابیلیتی. البته این کور استابیلیتی برای افراد سالم و کسایی که مایچه های ضعیفی در این منطقه دارن شاید برای اندازه همون کمردردها مفید هست، که امیدوارم همتون این تمرینایی رو که الان انجام میدیم انجام بدیم به طور مرتب، حتی کسی که هیچ کمردردی نداره، چرا که اینا باعث پیشگیری از کمردرد میشن که خیلی حائز اهمیت هست. خب بدون صرف وقت میریم تمرینای ثبات کمر رو برای شما نشون بدیم. بازم توصیه میکنم اگه درد شدیدی دارین، کمر درد حاد دارید، اینا رو انجام ندید و بریم پیش فیزیوتراپیستتون یا دکترتون که اول معاینه بکنه. ولی کسایی که سالم هستن، هیچ کمر درد ندارن، مایچه‌های ضعیف دارن، تمرین نمیکنن و یا خشکی و تنشن زیاد در کمرشون حس میکنن و یا کمر درد رو داشتن، اون مرحله حاد اولی و فاز دومی را طی کردن، تمرینات 2 هفته پیش انجام دادین، حالا به جای رسیدین که میتونین راحت راه برین، میتونین سر کارتون برین بیاین، پله میرین بالا میاین پایین، کمر درد ندارید، از تخت پا میشینین کمر درد ندارید. کلا درد نشونه مهم برای فعالیت های شماست. اگه دردتون کمه یا ندارید، راحت این تمرینات رو میتونید انجام بدین، چه برای درمان چه برای پیشگیری. در حالت ساده بعد اینکه بدنتون رو گرم کردین، یه سری تمرینات خیلی خوبی برای کور استابیلیتی انجام میدیم که شامل یه دمبل میتونین یا دستتون بگیرید و قشنگ به بغل خم میشید و میایم بالا. 2 تا 15 تا، یه وزن 1 کیلویی اولش دستتون بگیرین، بعد 2 هفته بکنین 2 کیلو و الی آخر. منتها خیلی زیاد دیگه وزن رو نبرین بالا، میتونین تکرار بیشتر بکنید، چون وزنی که بره بالا سایز مایچه میره بالا که شما نمیخواین، رو ثبات کار میکنیم. با وزن خیلی کم خیلی عالیه. بعد طرف دیگه رو 2 تا 15 تا معمولا شروع خوبی برای این تمرینا. و یکی بعدی دمبل رو اینجوری میگیرید، پاتون یکم باز بکنید، یه پا جلوتر، حالا میریم به چپ و به راست، یکم یواشتر النا. خیلی عالی. خب اینم یکی بعدی. بعد یکی بعدی 2 تا دمبل رو میگیری دستت، در همین حالت که وایستادی من دستم میگیرم، حالا با مشت بزن به دستم، نه دست من، آفرین، خیلی خوب. این باعث میشه که مایچه های چپ و راست کمر شما کار بکنه و هم چرخش خیلی خوبه و تمام این مایچه هایی که نشون دادم اونجا رو تقویت میکنه. بعد اینکه چند تا تمرین نرم کننده کمر رو باز انجام دادین، میریم برای دوچرخه. عالی، خیلی تمرین خوبیه. همین که پاها بیاد بالا، مایچه شکم شروع میکنه با کار کردن که خیلی مؤثره. 1 دقیقه جلو، 1 دقیقه عقب میزنید که خیلی تمرین خوبیه برای ثبات کمر. خب اینم کافیه. یکی بعدی پاهاتو صاف میکنی و یکی یکی میاری بالاتر. آفرین، نفس عمیق میکشید. 2 تا 15 تا زانوتون رو تا جایی که میتونید صاف نگه دارید. دوباره هر کدوم از این تمرین رو انجام بدید متوجه میشی که شکم کار میکنه، مایچه شکم، و نه تنها مایچه شکم، الان مایچه رون کار میکنه، مایچه خود پایین پشت کمر یکم کار میکنه. ولی چون اسپاین شما رو زمینه، باز خیلی سیفه و هیچ مشکلی برای شما ایجاد نمیکنه. یکی بعدی قیچی میزنید با پاهاتون. 2 تا 15 تا
پاهاتون رو باز میکنید تا بغل. این باز برای مایچه‌های شکمتون خوبه، برای مایچه‌های بغل پاتون خوبه، برای مایچه‌های زانو و غیره خوبه و تمرین خیلی خوبیه برای مایچه‌های شکم و پشت کمرتون. بعد عرضم به حضورتون که یکی بعدی 2 تا دست رو میذاری اینجا. الانو دستاتو بذار اینجا. فارسی یادت رفت، دستا رو بذار اینجا، 2 تاشو. آفرین. حالا میای قشنگ پاها چفت، یکم سر و سینه رو بیار بالا. آفرین. این برای مایچه جلوی شکمه که تقویت میشه و خیلی مؤثره. دوباره با 2 تا 15 تا شروع میکنید و اگه سخت اولش، معمولا خیلی اینایی که ثبات پایینی داشته باشن 3-4 تا بیشتر نمیتونن انجام بدن اولش. نگران نباشید، همون 3-4 تا رو انجام بدین. تانکیو. ولی هر روز که انجام میدین یه 4 تا 5 تا بهش اضافه بکنید، سر جای قبلی وای نستین و بعد چند هفته متوجه میشین که خیلی راحت‌تر و بیشتر میتونید انجام بدین. خب یکی بعدی، از بغل دستاتون میارین میزنین به ساق پاتون. نه، دستا رو بیار بزن به ساق پا. آفرین. النا دیگه چند تا برنامه دیگه هم بگیریم فارسی کامل یاد میگیره. آفرین. بیشتر بزن به پات. آفرین. که این برای مایچه‌های بغل شکم و کمر باز کار میکنه. خب اونم عالیه، مرسی. یکی بعدی، 2 تا پاتون رو بیاریم بالا، در این حالت صاف نگه دارید. آفرین. اگه دستای دیگرتون بیار بالا، دستا رو بیار بالا. الان دستا رو hands here. اوکی. خب حالا سر و سینه هم بیار بالا. آفرین. 1 دقیقه در این حالت وای میستین که تمام مایچه‌های شکم الان به طور استاتیک کار میکنن و خیلی تمرین خوبیه برای کور استابیلیتی. که خسته شدی الان؟ خب یکی بعدی، 2 تا پاتو تقویت که شدین در اینجا، باید دستاتو میارین میرسونی به تاش توز میکنی. بیا بالا. آفرین. برو پایین و بیا بالا. آفرین. که این یکم سخته برای مرحله بعدیه. پس شمایی که اول کار هستین قدم به قدم برین جلو، نگران نباشین که نمیتونین در این حد انجام بدیم. اینا رو ما دیگه برای افراد جوون یا کسایی که کمردرد داشتن تمام مراحل چند هفته اول رو طی کردن، به اینجا رسیدن که میتونیم انجام بدیم همه رو راحتی که برای صدها بیمار ما مرتب تو مطب انجام میدیم. خب حالا بچرخ به بغل. ساید پلیز. ساید. اوکی. خب در این حالت این پا رو میاریم بالا و میبریم پایین. این مایچه باسن و این بغل لگن رو تقویت میکنه که تمرین خیلی مفیدیه، چون در اکثر مواقع همونجور که اشاره کردم یا مایچه‌های لگن ضعیفن یا درد دارن که این خیلی تقویت میکنه. و یکی بعدی، جلو و عقب میاری پاتو. یکم یواشتر. آفرین. اینا سخت، باز اولش همون 10 تا 15 تا کافیه، بر حد توانتون انجام بدین، فشار نیارین با خودتون. و یکی بعدی هم چرخشی. آفرین. خیلی راحت 10 دفعه بچرخونید و برعکس. حالا بزرگتر. عالی. پس یکی بالا و پایین، یکی جلو و عقب و چرخشی و برعکس. خیلی خوب. و میچرخین طرف دیگه و برای اونورم انجام میدین. حالا تمرین بعدی، در حالت جلو وای میسید و در این حالت 10 تمرین میشه انجام داد. اول بیاین رو دستا و زانوها لطفاً. اوکی. نو on your knees. خب حالا این دست رو میارین جلو و پای برعکس رو. آفرین. بدنتون کش میارین. سعی کنید که سر و باسن و پا در یک لول باشن و خیلی تمرین خوبیه. 10 ثانیه نگه میدارین و change to opposite side. هی تغییر میدین. باید حواستون به مایچه شکمتون باشه که تقویت بکنید و فوکوس بکنید روش که کمرتون زیاد پایین نره. 10 ثانیه نگه میدارین، بعد تکرار میکنین 10 دفعه 15 دفعه و هی زیاد میکنید. اوکی. that's enough. thank you.
خب یکی بعدی برای پوشاپ میریم. معمولا تمرین خیلی مفیده برای تمام بدن، مخصوصا برای ثبات کمر، که اونم به این حالته که برای خانم‌ها چون سخته رو زانوها وامیستن، ولی برای آقایونی که میتونن رو پنجه پا و شنا میرن. در حالت دستاتو صاف بذار، الان اولش سخته، آفرین، و میریم پایین و میایم بالا. 2 تا 10 تا، اولش نمیتونیم 5 تا انجام بدین. خیلی تمرین خوبیه. خیلی خوب، اونم خوبه، کافی. یکی بعدی میریم برای پلنک، که اینجوریه که رو دستا و مچ پاهاتون وای میسین و باسن و سینه، زانو و سینه‌تون از زمین میکنین. در واقع مثل یه پلیه. در واقع هر وقت بدن روی پل وای میسه، الان تمام نیروها به این ناحیه شکم وارد میشه. وقتی که پلا رو نگاه بکنید، نیرو به این پایینش وسطش بیشترین نیرو وارد میشه. و چون استاتیک، باز خیلی تمرین خوبیه، باعث میشه که تمام مایش‌های شکم تقویت بشن همزمان. اوکی، now relax please. این پلنک رو معمولا سخته، خیلی حتی 2-3 ثانیه نمیتونن نگه دارن. شما که نمیتونی، هیچ نگران نباشین، همون 2-3 ثانیه اینا رو انجام بدین، ولی هی مرتب چند ثانیه بهش اضافه بکنید. حالا come up again please. یکی بعد now same plank position از این حالت میایم بالا و این دفعه باسن رو میبریم چپ و راست. دوباره تمام مایچه های این قسمت کمر رو شما انگیج میکنید و تقویت میکنید، که میتونید دوباره 2 تا 15 تا that's enough فلنا تانکیو انجام بدین. وسط اینا همین حالت رو دوباره میرین استراحت میکنین یه چند ثانیه، مخصوصا در همین حالت کبرا وایسین که گفتم خیلی تکنیک خوب و همون تکنیک مکنزی هست، ریلکس کننده برای قسمت پایین کمر هست. یکی بعدی باز میان حالت پلنک. خب حالا بالا پایین میرین، آفرین. اینم خیلی تمرین خوبیه برای ثبات کمر، که باعث میشه تمام مایش‌های جلو تقویت بشن. اینم باز از 5 تا شروع کنید، هفته بعد میبینید که راحت میتونید 8 تا 10 تا انجام بدین و میتونید تا 2 تا 15 تا بریم بالا. پس نگران این که اولش نمیتونید انجام بدین نباشین. 2 تا انجام بدین، حتی لازم شد 5 ثانیه انجام بدین، نگران نباشین. مهم اینه که شما شروع کنید از یک جا. خب یکی بعدی میاین برای ساید پلنک رو نشون بده النا. اوکی. خب معمولا در این حالت میاین، این پا را بهتره اینجا بذارید، یکم ثباتتون راحت تره، بالانستون. بعد در این حالت فقط وای میستین 1 دقیقه. دوباره بهترین حالتش اینه که روی این حالت وایسین. اگه باز نمیتونید و سختتونه، 5 ثانیه وایسین. هفته بعد بکنین 10 ثانیه، هفته بعد بکنین 30 ثانیه. مهم اینه که شما هر جلسه‌ای که انجام میدین، اصلا خود به خود بدن زیاد میکنه، چون قوی شده مایچه و بیشتر احساس میکنید که نیاز دارین انجام بدین. میخواین سخت‌ترش بکنین، دستتون رو میبرین بالا و پایین. همین حرکت خیلی سخت‌تر میکنه. یکی بعدی that's enough thank you. باسن رو میاریم بالا و پایین، up and down. خیلی عالی. پس اینم دوباره 2 تا 10 تا انجام بدین. بینندگان عزیز، بازم اگه شما کسی نمیتونین انجام بده، فردا کمردرد خدای نکرده گرفتین، دلخور نشین، ناراحت نشین. بدن ما بایستی یک مقاومت محدود حداقلی داشته باشه که بتونیم با یک خرید 10 کیلویی که توی دستمانه از اون پله خونتون بریم بالا و پایین. اگه همچی حرکتی رو نمیتونین انجام بدین یا یک پاتون رو نمیتونین بیارین بالا، پس متوجه باشین کمرتون ضعیفه و اگه فردا مشکلی پیش اومد یا خدا نکرده به جراحی اینا کشید، نبایستی مقصر همیشه خودمونیم در نظر سلامتی. اگه به بدن برسیم به هیچ وجه مشکل مقاومتش نمیره پایین، ولی بدنی که بهش رسیدگی نشه مقاومتش میره پایین و دچار آسیب میشه. خب تمرین بعدی رو میارین رو پلنک، دوباره بیاین تو پلنک پوزیشن. اوکی. حالا یه دستتون رو میارین بالا، بیا بالا، آفرین، و دوباره به همون مدل میریم پایین. خیلی عجله نکنید، فشار نیارین با خودتون.
خیلی خوب. اینم باز در 15 دفعه بر مبنای توانتون شروع بکنید انجام بدین. و یکی بعدی، دراز بکش النا. اوکی. خب حالا دستا و پاها را میاریم به طرف بالا. بیار بالا دستا و پاها را toward ceiling. yeah and down. اوکی. up and down. اینم تمرین خیلی خوبیه که تمام مایچه ها و بافت‌های پشت بدن شما رو تقویت میکنه. دوباره میتونین 2 تا 5 تا 2 تا 10 تا 2 تا 15 تا در حد توانتون نشون انجام بدین. یکی بعدی، النا بیا رو دستا و زانوهات دوباره. on your hands and your knees please. اوکی. خب در این حالت این پاتون رو صاف میکنید. خب حالا این دستم صاف میکنید. حالا دست و پا را همزمان میاریم بالا و میبریم پایین. 2 تا 10 تا دوباره اینو انجام میدید. و برعکس. other side please. خیلی عالی. خب اینا یه سری stand up please. یه سری تمرینای کور استابیلیتی بود. بعدش در آخرش باید این مایچه رو یکم کش بیاریم که تو برنامه کششی نشون دادم ولی با سریع نشون میدم. یکی اولی stretching one please now که در این حالت بغل خم میشین که مایچه بغل اینجا رو کش بیارید. حالا برعکس اونور other side اینا رو کش میارید. و یکی بعدی که خیلی مهمه، دستاتون رو پشت کمرتون میذارین. That's fine. Next one please. زانوتون یکم به جلو خم بکنید و برین تا عقب قشنگ. تمام مایچه‌های جلوی شکم و جلوی ران رو کش میارید و اونم کافیه. یکی سخت‌ترش یکم بخوایم بکنیم با دستا میرین عقب که خیلی کشش خوبیه. اینا میگم برای افرادی که کمردرد حاد ندارن و میتونن انجام بدن. یکی بعدی خیلی پایین میرین تاچ توز میکنید که مایچه پشت کمر و اینا رو کش میاره که خیلی مفیده. عالی. البته کور استابیلیتی به اینجا تموم نمیشه بینندگان عزیز. از تمرینای اسکوات و غیره زیاد داریم که منتها فرصت نمیشه در یه برنامه همه رو بگنجونیم. در برنامه‌های بعدی که فاز آخر کمردرد هست به جنرال اکسرسایز، ورزش‌های عمومی برای سلامتی به خاطر کمردرد که شواهد زیادی در اون هم داریم، تحقیقات زیادی شده، و تقویت کننده های دیگر مایچه ها که تا برنامه بعد در خدمتتون خواهم بود. خب بازم سوال و نظری دارید میتونید از طریق این برنامه ها با ما در تماس باشید و در سوشال میدیا دنبال مطالب و سایر اطلاعاتی که در خدمتتون شیر میکنیم باشید. مخصوصا در سوشال میدیا میتونید ورکشاپ های ما را که برای زانو به زودی شروع میشه را پیدا بکنید و کسانی که در لندن هستن، هموطنان ایرانی در لندن و حومه، میتونن با ما تماس بگیرن، وقت بگیرن. برای اون ورکشاپ تعداد معدودی خواهیم پذیرفت. میتونید بیاید اینجا در مطلب با 3-4 تا همکار فیزیوتراپیست اولی تئوری از زانو درد براتون میگیم. بعد میایم هم یه سری تکنیک‌های دستی برای همه شما انجام میدیم و هم برنامه درمانی به خاطر اون زانو درد شما، مخصوصا آرتروز که در افراد خیلی زیاده، برای شما یه برنامه درمانی مخصوص خود شما میدیم که میتونید در این ورکشاپ ما حضور داشته باشید. تا برنامه بعد و هفته بعد شما رو به خدا میسپارم. روزگار خوش. خدا نگهدار.